در ابتدای سال 1944 همه متفقین میدونستند که ماشین جنگی آلمان رو به افوله و دیر یا زود جنگ به پایان میرسه. دیگه وقت اون شده بود که متفقین تصمیمات مهمی بگیرن. چه بلایی باید به سر خود آلمان بیاد؟ کشورهایی که آلمان اشغال کرده بود رو باید چیکار کنن؟ انگلیس و آمریکا قبلا در سال 1941 با هم توافق کرده بودند که اگر جنگ به نفع اونها تموم شد، باید به تمام کشورهای اشغالی خودمختاری رو برگردونن و اون کشورها خود مردمشون تصمیم بگیرن در مورد سیستم سیاسی که میخوان در کشورشون داشته باشن. از اون طرف رهبر شوروی ژوزف استالین اصلا از این موضع‌گیری انگلیس‌ها و آمریکایی‌ها خوشش نمی‌اومد. مابین متفقین شوروی بیشترین آسیب را از جنگ دیده بود و بیشترین کشته را داده بود، 27 میلیون نفر. اکثر نبردهای جبهه شرق هم در مثلث استالینگراد، اودسا و لنینگراد اتفاق افتاده بود. یعنی بخشی از روسیه که زمانی پرجمعیت ترین و صنعتی ترین بخش شوروی بود، الان خرابه‌ای بیش نبود. منطقه دفاعی شوروی این بودش که اگر جنگ سومی راه افتاد به خاطر شیطنت دوباره آلمان ها، نبردهای این جنگ دوباره نباید در صنعتی ترین و پرجمعیت ترین بخش شوروی رخ بده. این جنگ ها باید به سمت غرب برن و به خاطر رسیدن به این هدف باید قسمت‌هایی از خاک کشورهای اروپای شرقی جزء خاک شوروی بشه یا شوروی حوزه‌های نفوذ اختصاصی در اروپای شرقی داشته باشه. استالین رهبر شوروی، چرچیل نخست وزیر بریتانیا و روزولت رئیس جمهور آمریکا دو بار تا 1944 با هم دیدار کرده بودند. یک بار در تهران، یک بار در یالتا. در این دو کنفرانس بحث‌های زیادی رخ داده بود. گرفته از بحث سر ساختن سازمان ملل تا بحث سر اینکه کدوم منطقه در آلمان رو کدوم قدرت باید اشغال کنه. بالاخره در 1945 جنگ در اروپا تموم شد و سران سه کشور، سران سه قدرت دوباره با هم در پاتسدام دیدار کردند. ولی این دفعه هم انگلیس و هم آمریکا رهبران جدیدی داشتند. چرچیل انتخابات پارلمانی رو به کلمنت اتلی از حزب لیبر باخته بود و در آمریکا هم روزولت از بیماری مرده بود و به صورت قانونی معاونش ترومن شده بود رئیس جمهور آمریکا. در این کنفرانس پاتسدام دیگه جزئیات داره نهایی میشه. توافق میشه که آلمان نباید نه صنعت داشته باشه نه ارتشی داشته باشه و همه نازی ها باید بلافاصله محاکمه بشن. قرار میشه که شوروی در حوزه اشغالش در آلمان هر چیز صنعتی و ابزار تولیدی هست میتونه برداره به صورت غرامت ببره به خاک خودش در شوروی و حتی درصدی از غرامت‌های فرانسوی‌ها، انگلیسی‌ها و آمریکایی‌ها هم بگیره. 1945 تموم میشه و بهار 1946 اولین زمزمه‌های جنگ سرد شنیده میشه. در ماه فوریه خزانه‌داری آمریکا نامه‌ای میزنه به وزارت خارجه آمریکا و از وزارت خارجه میپرسه که چرا شوروی‌ها دارن تفره میرن از عضویت در بانک بین‌المللی. وزارتخونه تلگرامی میفرسته برای سفارتخونه برای دریافت پاسخی مربوط به این مسئله. تلگراف طولانی که در جواب از سفارتخانه میاد تبدیل میشه به یکی از موثرترین نوشته های جنگ سرد. تلگراف رو که بعداً به تلگراف بلند معروف میشه یک دیپلمات آمریکایی به اسم جورج کنن مینویسه. کنن در سال 1946 یه دیپلمات روسشناس ناشناخته است ولی بعداً تبدیل میشه به یکی از معروفترین سیاستگزاران متفکرین سیاست خارجی آمریکا. تو این تلگراف کنن می نویسه که شوروی یک کشور یا حتی یک قدرت عادی نیست. کلیت این تلگراف اینه که اتحاد جماهیر شوروی یک کشور سوسیالیستی است با ایدئولوژی مارکسیسم لنینیسم انقلابی که چکیده نگرش این ایدئولوژی به روابط بین الملل اینه که سرمایه گذاران جهانی که اکثریتشون در غرب زندگی میکنن در حال استعمار جهان سوم، البته جهان سوم واژه جدیدتریه نسبت به مارکسیسم و لنینیسم، در کل در حال استعمار کل جهان سومند. خود شوروی حاصل یک انقلاب سوسیالیستی بود که هدفش سرنگونی نظام سرمایه‌داری در روسیه بود و الان که به قدرت رسیده بود حکم می‌کرد که این دولت سوسیالیستی کمک کنه به بقیه کشورهای جهان که زیر یاغمای سرمایه‌داران غربی هستند
تا از طریق مبارزه معدنی یا مسلحانه این کشورها هم آزاد بشن. کنن میگه که با اینکه این ایدئولوژی مارکسیسم لنینیسم انقلابی ایدئولوژی رسمی شورویه، شوروی ها بسیار پراگماتیستند. این یعنی الان که بعد از جنگ شوروی ضعیفه و اقتصادش رو به افوله، هیچ گونه درگیری مستقیمی با آمریکا رو نمیخواد، ولی میدونن که دیر یا زود باید با امپریالیسم غربی جنگید و شوروی ها میدونن که باید برای این آینده آماده بشن. این تلگراف و مقاله‌ای که از جورج کنن به صورت ناشناس در آمریکا پخش میشه مثل توپ تو واشنگتن صدا میکنه. کمی بعد استالین شروع میکنه به برپا کردن دولت‌های دست نشانده کمونیستی در اروپای شرقی، برخلاف اون قولی که در کنفرانس‌های تهران و یالتا داده بود. چرچیل به این موضوع واکنش نشون میده و در سفری که داشته به ایالات میزوری به دعوت رئیس جمهور آمریکا سخنرانی میکنه و در اون میگه که شوروی ها رسما با یک پرده آهنین اروپا را به 2 قسمت تقسیم کردن و برخلاف خواستار واقعی خود مردم اروپای شرقی حزب‌های کمونیستی رو در اونجا غالب کردن و الان که ما به سختی نازیسم رو شکست دادیم باید مواجه بشیم با ظلم و ستم صادراتی از مسکو. ولی هنوز یه جورایی یه راه برگشتی شاید باشه، شاید بشه با شوروی سازش کرد. چیزی که دیگه شروع تمام عیار جنگ سرده به عنوان یک جنگ غیر مستقیم بین آمریکا و شوروی اتفاقاتیه که در انتهای 1946 و در 1947 میفته. همونطوری که گفتیم قبلا در پاتسدام توافق شده بود که آلمان باید یک کشور غیر صنعتی بشه، کاملا کشاورزی و تکه تکه بشه حتی. ولی بعد از اتفاقات 1946 در شرق اروپا و رشد پیش بینی نشده حزب‌های کمونیستی، سوسیالیستی و کارگری در کشورهایی مثل ایتالیا که از نظر آمریکا میتونست باعث بشه که کشورهای بیشتری به بلوک شرق بپیوندند. پس اولویت اولیه آمریکا شد متوقف کردن رشد کمونیسم. رئیس جمهور آمریکا بلافاصله از کنگره خواست تا مقداری منابع برای کمک به کشورهایی که در حال نبرد با شورشی‌های کمونیست هستند اختصاص بده. همزمان اقتصاددان‌ها و مقامات آمریکایی که مأمور بودن به آلمان و اروپا به این نتیجه میرسن اگر سیاست واقعی دولت ما متوقف کردن رشد کمونیسمه، باید اقتصاد اروپا رو روی پاش برگردونیم و رشد اقتصادی در اروپا بدون داشتن آلمان بی‌معنیه. اگر واقعا میخوایم که رشد اقتصادی داشته باشیم در اروپا باید آلمان رو صنعتی کنیم و این دقیقاً برخلاف اون چیزی بود که شوروی ها توافق کرده بودن در پاتسدام و یالتا و تهران. وقتی که دولت آمریکا متوجه این موضوع شد شروع کرد به دادن کمک‌های مالی به کشورهایی که در خطر کمونیسم بودن، مثل یونان، مثل آلمان، مثل فرانسه، تا اونها هرچی سریعتر روی پای خودشون وایسن. این تصمیم به قول انگلیسی ها آخرین میخ بود در تابوت سازش با شوروی. کمی بعد از این فرانسه، انگلیس و آمریکا مناطق اشغالی خودشون در غرب آلمان رو یک پارچه کردند و آلمان غربی رو ساختند و در جواب به این تصمیم شوروی آلمان شرقی رو ساخت و این بود نقطه شروع واقعی جنگ سرد. جنگی که 40 سال طول کشید ولی هیچ وقت به درگیری مستقیم بین آمریکا و شوروی ختم نشد، اما آمریکا و شوروی هر کدوم نیروهای نیابتی خودشون را در آسیا، آفریقا و آمریکای جنوبی به جون هم انداختند و دنیایی که ما امروز درش زندگی می‌کنیم بیشتر از همه چیز ساختار دست جنگ سرده. ممنونم از اینکه این ویدیو رو دیدید. تا یک سیاست ورزی دوباره، خدا نگهدار.